رهبر جمهوری اسلامی پس از ارسال پاسخ تهران به نامه دونالد ترامپ، اونچه که در اظهارات خامنه‌ای پررنگ بود، بیم او بود از اعتراضات مردم، اونچه که خامنه‌ای فتنه توصیف کرده. و اگر به فکر این باشن که در داخل کشور فتنه راه بیاندازن، مثل بعضی از سالهای قبل که راه انداختن، جوابشون رو خود ملت ایران خواهند داد، همچنانی که در گذشته دادند. خداوند کمتر از یک روز بعد از تهدید ترامپ به بمباران، لحن رهبر جمهوری اسلامی در خصوص احتمال حمله آمریکا و اسرائیل به ایران به نوعی حامل تردید بود. خامنه‌ای از عباراتی چون خیلی اطمینان نداره و احتمال نمیده استفاده کرد. همه بدانند مواضع ما همون مواضعی است که بود. دشمنی آمریکا و رژیم صهیونیستی هم همونی است که بود. تهدید میکنن که شرارت خواهند کرد. البته اگر شرارتی انجام بگیره ما خیلی اطمینان نداریم، احتمال زیاد نمیدیم که از بیرون شرارتی انجام بگیره، اما اگر شرارتی انجام بگیره قطعاً ضربه متقابل محکم خواهند خورد. این دوربین وبسایت خامنه‌ای هنگام ضبط این اظهارات رهبر جمهوری اسلامی بسته چهره وزیر خارجه نظام رو ثبت کرد و دیدید عباس عراقچی در حاشیه همین مراسم نماز عید فطر بار دیگه بر اینکه جمهوری اسلامی وارد مذاکره مستقیم با آمریکا نمیشه تاکید کرده. عراقچی گفته دلیل مذاکرات به صورت غیر مستقیم تهدیداتیه که صورت میگیره و این اقدام در واقع پاسخ به قلدری آمریکاست. گفته در شرایط قلدرمآبانه مذاکره نمی‌کنیم ولی از موضع برابر همیشه آماده مذاکره بوده و هستیم. عراقچی همچنین گفته از سوی عمانی ها مطلع شده که پاسخ نامه ترامپ به مقصد رسیده و ملاحظه شده. بعد نیز اشاره کنیم مسعود پزشکیان امروز با سلطان عمان گفتگوی تلفنی کرده که رسانه‌های داخل نوشتن مرتبط بوده به همین مناسبت عید فطر. حاجی زاده فرمانده هوافضای سپاه هم در حاشیه همین نماز عید فطر آمریکایی رو تهدید کرده. حاجی زاده گفته آمریکایی‌ها حداقل 10 تا پایگاه با 50,000 نیرو در منطقه دارن، یعنی در یک اتاقک شیشه‌ای نشستن. کسی که در اتاقک شیشه‌ای سمت کسی سنگ پراکنی نمی‌کنه. همین امروز مرتبط با اظهارات روز گذشته دونالد ترامپ، وزارت خارجه جمهوری اسلامی سرپرست سفارت سوئیس در تهران رو به عنوان حافظ منافع آمریکا در اعتراض به اونچه تهدیدات ترامپ و شرارت‌های اسرائیل توصیف شده احضار کرده که یادداشت رسمی هشدار برای واکنش قاطع و فوری به هر تهدید از سوی جمهوری اسلامی به سرپرست سفارت تحویل داده شده. ما برای اینکه شرایط رو بیشتر بررسی بکنیم از آقای مصطفی رشیدی تحلیلگر سیاسی دعوت کردیم که همراه ما بشن. جناب رشیدی، اینکه بگیم خامنه‌ای در واقع در سخنان امروزش آیا موضوع تازه‌ای رو میشد پیدا کرد یا ما شاهد تکرار موارد پیشین بودیم امروز؟ درود بر شما. اساساً چیز تازه‌ای به جز حالا یکی از بندا تقریبا خامنه‌ای به 5 تا موضوع اشاره کرد. یکیش که اشاره مستقیم به این که مردم همچنان مناسک مذهبی رو به جا میارن، روزه میگیرن، نماز میخونن، همون ملت خیالی که در ذهنش تصور کرده، در حالی که حکومت تحت نظارت خامنه‌ای و حاکمیت خامنه‌ای مهمترین ابزار و سازمان دینزدایی از ایران بوده. در ادامه میاد میگه همه در روز قدس حضور داشتن، ملت، باز همون ملت خیالی. در ادامه باز میاد میگه ما گروه نیابتی نداریم، فقط اسرائیل یه گروه نیابتی که اونم به شما تعلق داره. این یکی از بندهای مذاکره است که ترامپ از اینا خواسته که ضمن پذیرش مسئولیتاشون دست بکشن، یعنی این که مذاکره تقریبا نشدنیه. و در ادامه اون چیزی که به نظر من یه خورده تازگی داره، اون حرفایی که خامنه‌ای با یک جوری با عدم اطمینان میگه که مطمئن نیستم حمله میکنن یا نه. قبلا قاطعانه میگفت نه حمله میشه نه ما مذاکره میکنیم. نکته تازهش فقط تو همین بند 4 بود. در بند 5 که حمله میکنه به مردم ولی با تغییر
تعریف ملت و مردم، یه ملت خیالی درست کرده، میگه ملت خودشون تکلیف رو با اینا مشخص میکنن. یعنی فرمان گسترده سرکوب میده، میگه هرچی اراذل و اوباش ما در ایران داریم که همون ملت مد نظر منه، دستشون آزاده که برای سرکوب. این برداشت چند اندازه به باور شما درست هست که بگیم خامنه‌ای بیش از این که نگران حمله نظامی باشه، نگران اعتراضات مردم هست؟ بله، خامنه‌ای بزرگترین ترسش از همین مردم است. گفتم که یک ملت توهمی در ذهن خودش درست کرده، ولی شاهد بوده که روند اعتراضات مردم فرا روند است، به لحاظ تعداد و به لحاظ اثرگذاری که دارن. در 1401 با بحرانی مواجه شد جمهوری اسلامی که نمیتونست جمعش کنه و خود اومدن مردم به خیابون خودش باعث میشه که بسیاری از مذاکرات و رایزنی هاشون در ارتباط با اروپا هم از بین بره، بی اثر بشه، مکانیزم ماشه زودتر فعال بشه و حتی اراده غربی‌ها در این که آخرین ضربه رو به جمهوری اسلامی بزنن به هر شکلی خیلی تقویت میشه. یعنی خود به میدان آمدن مردم یک کاتالیزور هست، هم فی نفسه خودش مفهوم انقلاب رو میرسونه، هم سایر عوامل نابودی جمهوری اسلامی رو تشدید میکنه. در نتیجه مهمترین و بزرگترین کابوس خامنه‌ای اومدن مردم به خیابون و انقلاب است. به باور شما جناب رشیدی الان قصد رهبر جمهوری اسلامی چی هست؟ میخواد اصلا این به کجا برسه با این مواضع؟ آیا میشه تصویری داشت اصلا از این که قصدش چی هست؟ چی تو ذهنش داره میگذره؟ این اساساً اون چیزی که من میبینم، گفتم که 5 تا بند داره. در بند سوم میگه که ما نیابتی نداریم، یعنی هنوز نپذیرفته که با غرب مذاکره بکنه، یعنی اصول مذاکره رو نپذیرفته. بعد بحث موشکی که حمله میکنه به اسرائیل میگه که ما برای دفاع از خودمونه، یعنی این بند رو هم نمیپذیره. و در حوزه هسته‌ای هم عقب نشینی نمیکنه، میگه ما میخوایم برگردیم به نهایت همون برجام، ولی بحث حق غنیسازی ما محفوظ بمونه. اساساً اون چیزی که خامنه‌ای خودش داره شخصا رهبری میکنه در مذاکرات، یعنی مذاکره نخواهد بود و ترامپ هم با اون مواضع سختش مذاکره در کار نیست. در نتیجه گزینه جنگ یک گزینه‌ای که عقلانی به نظر میاد و احتمالش بسیار بالاست و همزمان ورود مردم به خیابون هم هست. واقعا اون چیزی که الان وجود داره، جمهوری اسلامی از سر ناچاری و اینکه هیچ راهی نداره و به واسطه اون ایدئولوژی که بر جمهوری اسلامی سالها حاکم بوده و تونسته با فریب تا حالا خودش رو به اینجا بکشه، ولی الان دیگه هم از یک طرف غرب و افکار عمومی دنیا و سیاستمدارای دنیا و کشورهای مؤثر دیگه نمیخوان به اون روش با جمهوری اسلامی ادامه بدن و مردم ایران هم به اوج دیگه خستگی از این نظام رسیدن. یعنی تقریبا مردم ایران و کشور آمریکا و خیلی از کسایی که با آمریکا همراهن دقیقاً به این نقطه رسیدن، در یک تقاطع خامنه‌ای رو گیر انداختن و اینجوری بگیم که در هفته‌ها و حتی در روزهای آینده تصمیم رو نه خامنه‌ای بلکه مردم ایران یا یک قدرت خارجی که آمریکا خواهد بود یا تلفیقی از این دوتا خواهد گرفت و در این میدان اون چیزی که تعیین کننده نیست خامنه‌ای، چون موضعش مشخصه در اون قالب ایدئولوژیک. میخواد که حتی به ایران حمله بشه ولی قید حزب الله رو نزنه، میخواد به ایران حمله بشه که بحث ماجراجویی‌های منطقه‌ایشو ادامه بده، میخواد به ایران حمله بشه ولی بحث هسته‌ای و مذاکره نکنه و این سرانجام یک حکومتیه که از اولش مثل فرقه بوده در جهان موازی. مردمش این مردم ایران نبودن، مردم شیعه افغانستان و پاکستان در قالب زینبیون و فاطمیون بودن، در لبنان بودن، در عراق بودن و یه سری چماق به دستایی هم که در داخل هستن به موقع میان مردم رو سرکوب میکنن. اینا ملت خامنه‌ای هستن و خامنه‌ای برای این ملت داره حرف میزنه و گوشش به روی مردم ایران کر شده و طبیعتاً باید این مسیر رو ادامه بده. سرانجام دیکتاتوری و اون یک نظام تمامیت‌خواه مذهبی که گوشش کره به سوی واقعیت و چشماش واقعیت رو نمیبینن، همینه. فروپاشی حالا به شکل اجتماعی و سیاسی که مردم خودشون در خیابون بیان یا اینکه یک قدرت خارجی در اثر اون خطرات فزاینده که جمهوری اسلامی در منطقه ایجاد کرده ورود کنه و این حکومت رو
یک ضربه محکم بهش وارد کنه، همونجوری که ترامپ خودش اعلام کرد. این حمله مثل اون حمله نیست که اسرائیل کرد و خود خامنه‌ای هم میدونه، هرچند داره میگه که نه ما میتونیم ضربات محکم بزنیم، تجربه ورود اسرائیل به خاک ایران و به آسمان ایران مشخص کرد که جمهوری اسلامی حرفی در بحث جنگ برای گفتن ندارد. خیلی ممنون از توضیحات شما آقای مصطفی رشید، تحلیلگر سیاسی. سپاس که همراه ما بودید. خواهش میکنم. اما اظهار نظرها و رخدادها پیرامون سانحه هولناک واژگونی اتوبوس در محور کرمان به مشهد همچنان ادامه داره. شمار جانباختگان این